بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشاینده و مهربان با سلسله دروس استاتیک خوش آمدید. امروز می خواهیم که مثال دو ده را حل کنیم. در مثال دو ده بر ما یک رابر را داده که این رابر در نقطه A و نقطه B وصل شده. از ما می خواهیم که امی لنت یا امی طول رابر چند میشه و همچنان این رابر امرای محور X, Y و Z چقدر زاویه می سازه. این را از ما پیدا کردیم. از ما در این سوال خواسته که L پیدا کنین و همچنان دیگه چی را زاویه را پیدا کنین، یعنی الفا را پیدا کنین، بیتا را پیدا کنین و همچنان گاما را پیدا کنین، یا که هسته کلش نامعلوم است. به خاطر حل از این سوال ما چی استفاده میکنیم؟ از وکتور پوزیشن یا وکتور موقعیت. به خاطر که بدون وکتور موقعیت ما نمیتونیم در فضای سیبودی این وکتور قیمتش را پیدا کنیم، به خاطر که یک نقطه ازی در مبدا قرار نداره. اول طریقه فرموله کار میکنیم به شکل. طریقه اول ما وکتور R مساوی میشه به، از فرموله استفاده میکنیم که XA XB منفی XA I مثبت YB منفی YA J مثبت ZB منفی زیت A که، یعنی از فرمول به این رقم استفاده میکنیم که از نقطه دومی نقطه اولی را تفریق میکنیم و این میشه وکتور پوزیشن ما. اینجا قیمت گذاری میکنیم وکتور R ما مساوی میشه به این شکل. اینجا میبینیم که نقطه اینجا A ما در اینجا قرار داره. خیلی A ما کاردیناتش چند است؟ کاردیناتش رو میگیریم. A را قسمه که در شکل میبینین در خود سطح قرار داره، سطح X و زید. وقتی در سطح X و زید قرار داشت چی میکنیم؟ Yش در اینجا صفر میشه، بخاطر که خودش در سطح قرار داره. خیلی دو کوردینات داره، یکی X و دیگه زید. Xش چند میشه؟ Xش کسته شما میبینید که از محور زید به طرف چند فاصله داره؟ یک متر. خیلی نشتر میکنیم Xش یک متر مثبت، بخاطر جهتش مثبت است کاما. Yش گفتیم Yش صفر است کاما. زیدش میبینید شما زیدش به طرف منفی محور زید قرار داره. خیلی چند میشه؟ منفی 3. مشتمع میکنیم که منفی 3. در اینجا من بیرام کوردینات شمیتیم قسمه که شما بیره میبینین اکسش چند فاصله داره. اکسش شما میبینین که از محور همی مرکز کوردینات به این طرف چند است؟ 2 متر. اینی که است فاصله اکس است. اینجا میگیریم 2 متر. البته چیست 2 متر؟ دو متر به شکل منفی است. اینجا نشتر میکنیم منفی 2 متر به شکل کاما. دیگه شما اینجا میبینید که از این کاردینات به طرف وای چقدر فاصله داره؟ 2 متر. اینی که است فاصلهش وای است، خود طرف مثبت است. چی میگیریم؟ مثبت 2 کاما. زیت شند است به طرف بالا چند رفته؟ 3. اینجا گست زیت است و این میشه 3 متر به شکل این کاردینات پیدا کردیم. حالا چی میکنیم؟ از نقطه دومی نقطه اولی تفریق میکنیم. خیلی نشتر میکنیم که منفی 2 اکس بی ما منفی 2 است. منفی 2 یک منفی در فرمول داریم و اکس ای چند است؟ 1. نشتر میکنیم 1 به این شکل آی مثبت وای بی ما چند است؟ 2 است و وای ای ما 0 است. نشتر میکنیم 2 منفی 0 ضرب وکتور واحد J مثبت زیت B ما چند است؟ 3 است و زیت A ما منفی 3. خیلی نشتر میکنیم 3 منفی منفی 3، بخاطر یک منفی در فرمول داریم و یک منفی زیت A ما منفی است، ضرب K به این شکل. کل از این ضرب متر، بخاطر واحد است این متر است. از اینجا وکتور پوزیشن ما R ما مساوی میشه به منفی 2 منفی 1 میشه منفی 3 آی مثبت 2 منفی 0 2 جی و 3 منفی 3 منفی 3 میشه 6 که. کل ازی واحد شیست متر به شکل ای را پیدا کردیم. وکتور واحد به طریقه اول. حالا می خواهیم که طریقه دوم کار کنیم که باید از جواب ما می رخم شود. ما می خواهیم که از نقطه A به نقطه B
طولش رو پیدا کنیم. باید از دو محورات سه بوده یعنی به طرف X حرکت کنیم و همچنان به طرف Y حرکت کنیم و همچنان به طرف Z حرکت کنیم تا به نقطه B برسیم. خیصه کنیم در اینجا وقتی که به B نزدیک میشیم A از B نظر به X محور X چه فاصله داره؟ میبینیم که در اینجا خو نقطه A تا این محور تا محور زید کس یک متر فاصله داره. باز در اینجا از امی زید کس این نقطه چقدر فاصله داره به جهت X؟ میبینید اینجا که دو واحد یعنی یکی یک متر اینجا است و دو متر هم اینجا است به این شکل، یعنی یک جمع دو سه، یعنی از این نقطه ما به طرف X سه متر نزدیک شویم به این بی میرسیم نظر به جهت X. یعنی اینجا نشته میتونیم که چی؟ منفی سه. به خاطر منفی رو داده که به خاطر چی میریم؟ به طرف X میریم، به طرف منفی X میریم. منفی سه به این رقم حرکت کردیم به شکل منفی سه. بعدا چی میکنیم؟ به جهت Y میریم. از نقطه A تا نقطه B به جهت Y چه فاصله است؟ در اینجا خو این نقطه A خودش در سطح است و Y صفر است. خیلی در اینجا Y چند است؟ Y کس در اینجا دوسته. دو به کدام جهت؟ به طرف مثبت. خیلی اینجا به جهت میریم چند واحد؟ دو واحد به این شکل دو جه. بعد از او X هم رفتیم Y هم رفتیم و الان زید در اینجا این نقطه A که به B میریم چقدر فاصله رو باید تای کنیم؟ سای کنیم این نقطه خودش کسته سه متر در خود زید قرار داره به طرف منفی، یعنی منفی سه میشه. به طرف بالا که بریم چیست؟ مثبت، یعنی سه واحد اینجا و همچنان سه واحد در اینجا، یعنی سه واحد در اینجا بالا بریم که تا این نقطه برسیم و سه واحد دیگه اینجا بالا بریم تا نقطه بی برسیم. خیلی سه چی میریم؟ سه و جمع سه، سه جمع سه میشه شش. خیلی شش واحد به طرف چی میریم؟ به طرف بالا به این شکل به طرف بالا شش واحد میریم. بالاخره به چی میرسیم؟ به این میرسیم. خیلی نشته کده میتونیم که آر وکتورش مساوی میشه با منفی سه آی مثبت دو جه و مثبت شش که به این شکل هم میتونیم که ما وکتور آر پیدا کنیم متر واحدش. یک جز سوال مال شد که آر ما وکتور پوزیشن را تعریف کردیم. حالا میخواییم که زوایا را پیدا کنیم. به خاطر زوایا ما چی کار داریم؟ ضرورت به وکتور واحد داریم. خب به خاطر وکتور واحد چی ضرورت داریم؟ به خاطر وکتور واحد ما باید است قیمت آر را پیدا کنیم، یعنی قیمت A به B. خیلی A به B امو لنت کس بر ما امو لنتش داده یا امو قیمتش پیدا میکنیم طولش چقدر میشه. خیلی چطور میکنیم؟ آر مساوی میشه به جذر قیمت آی مربع جمع جی مربع جمع کم مربع تحت جذر دوم. خیلی چطور میکنیم؟ منفی سه مربع مثبت دو مربع مثبت شش مربع به این شکل ای مساوی میشه به هفت متر. یعنی طول ما از A به B چند میشه؟ هفت متر. یا هم شده جز دیگه سوال ما که هفت متر طولش رو پیدا کردیم. یست طول A به B. حالا میخواییم که یونیت ویکتور رو پیدا کنیم، یعنی یو آر رو پیدا کنیم. یو آر مساوی میشه به ویکتور آر تقسیم بر قیمت آر. ویکتور آر داریم ما منفی سه آی مثبت دو جه مثبت شش که تقسیم بر قیمت آر هم پیدا کردیم افت متر. از اینجا یو آر ما مساوی میشه به ایده میتونیم جداش دو نشته کنیم، نشته کنیم منفی سه بر افت آی مثبت دوی بر افت جی مثبت شش بر افت که به این شکل میتونیم نشته کنیم. میره حالا قسمی که در ویدیو گذاشتم شما فهمیدین که چیزی که امرای وکتور واحد آی میه ای زاویه الفا رو نشان میده بر ما، این زاویه چی رو نشان میده؟ این زاویه بتا رو نشان میده که وقتی کوساینش رو بگیریم کوساین معکوس زاویه را، یعنی کوساین معکوس از زاویه را بگیریم این بر ما الفا رو نشان میده، این بر ما بتا رو نشان میده و این بر ما گاما رو نشان میده. اینجا نشسته میکنیم که الفا مساوی میشه به کوساین معکوس زاویه منفی 3 بر افت و بتا را هم چنان نشسته میکنیم که بتا مساوی میشه به کوساین معکوس زاویه 2 بر افت و همچنان گاما مساوی میشه به
کوساین معکوس 6 بر 7. اگر ما محاسبه کنیم الفا ما میشه 115.37 درجه، مساوی میشه به 73.39 درجه و گاما ما مساوی میشه به 30 درجه. به این شکل ما جزء دیگه سوال ما حل شده. حالا میخواهیم که امی وکتور A به طرف B را چی کنیم؟ انتقال بده میره یک نقطه به مرکز کوردینات انتقال بده میره، یعنی از یک وکتور پوزیشن جور کنیم. چه رقم میکنیم؟ این انتقال میتیم به مرکز کوردینات. چه رقم انتقالش میتیم؟ در اینجا یک سیستم سی بوده رسم میکنیم X, Y و یا Z. به این شکل شما اینجا میبینید که می قیمت X ما چند است؟ منفی 3. در اونجا که است در این طرف منفی 3 رو چی میکنیم؟ ما نشانی میکنیم که اینجا فرض کنیم اینجا میشه منفی 3. دیگه Y ما چند است؟ 2 جی است، یعنی Yش 2 است. 1 2 اینجا 2 را اینجا میتیم، این شد 2 جی. و همچنان Z چند است؟ 6 که است، یعنی 6 است. خیلی رقم جور میکنیم که موازی میریم با محور X به این شکل و همچنان موازی میریم با محور Y. این شد یک دیست هم. بعدا به طرف بالا چند میریم؟ 6 واید به طرف بالا میریم. نقطه ما میشه نقطه ما به اینجا، این نقطه ما میشه نقطه B ما و این نقطه ما میشه مرکزش A. به این شکل این طور وصل میکنیم، اینی وکتور ما میشه وکتور آر ما به شکل وکتور پوزیشن. حالا میخواییم که زاویه را بتیم. زاویه هم میشه امروی محورات مثبت میشه. خیلی وقتی که الفا را پیدا کنیم الفا چند شده؟ که یک نشته میکنیم که اینجا این زاویه الفا 115.37 درجه و دیگه زاویه امروی محور وای چند شده؟ که هم نشته میکنیم که امروی محور وای 73.39 درجه شده و همچنان امروی محور زید چند شده؟ زاویه ما 30 درجه شده. سابسکرایب کردن چنل هم از یادتان نره.